دوستان عزیز و بینندگان گرامی السلام علیکم. شما را خوش آمدید میگم آشپزخانه نوری علی و اجازه بدین که تشکر کنم از کامنت‌های مقبولتون و از ایمیل‌های بسیار پرمحبتی که به من روی میکنین و همچنان چینل ما را سابسکرایب میکنین. و امروز ویدیویی که در نظر گرفتیم عبارت از کباب قیمه است یا کباب است که از کوفته جور میشه و من این کباب در خانه در بین داش پخته میکنم. برای پخته کردن از این کباب قیمه خود ما شما ضرورت داریم به 1 کیلو گوشت کوفته، گشنیز تازه، مرچ تازه، پیاز تازه و همچنین به سیر تازه، 1 دانه تخم و مسالجات، 1 قاشق چایخوری مرچ خشک، نیم قاشق چایخوری زردچوبه، نیم قاشق چایخوری گشنیز خشک، نیم قاشق چایخوری پاپریکا، نمک به قدر ضرورت، نیم قاشق چایخوری مرچ خشک سیاه یا مرچ سیاه و نیم قاشق چایخوری مساله پلاو ما در نظر گرفتیم که امروز اینا امروز گوشت مخلوط میکنم. و البته در دفعه اول باید ما تمام این مواد امروز گشنیز و پیاز و مرچ امروز گوشت یک جایی را از ماشین تیر میکنم و بعد از باش ما نشان میدم که چی میکنم. دوستان عزیز، اول ما باید بگویم که گشنیز تازه، مرچ تازه، سیر تازه و پیاز تازه را اول از ماشین میکشم. البته باید بگویم که بسیار زیاد میده نمیکنیم پیاز خدا، بسیار یعنی لوبی و اودار جور نمیکنیم، بلکه اما میخوایم که میده شوه و بعد از به شما میگم. بینندگان عزیز، ما پیاز و سیر تازه و مرچ تازه و گشنیز تازه رو بینی اندازه ماشین کردم، یعنی هیچ اودار ماشین نشده. و باید بگویم که ما امروز این موادی که ماشین کردیم و گوشت رو یک بار از این ماشین تیر میکنم تا همگی با هم مخلوط شود. شاید شما سوال کنین که چرا ما گوشت را از ماشین کشیدم بار دوم، به خاطر که میخوایم که گوشت خوب امروز این مواد مکس شود و یک جسپی خاص به خود میکشه. البته هر قدر که گوشت جسمناک باشه با اون قدر خوبتر در سیخ میچسبه. اینا رو من یار از ماشین کشیده و مواد خشک هم روش مخلوط میکنم. دوستان عزیز، بعد از اینکه من گوشت از ماشین کشیدم اینا وقت رسیده که باید تمام مسائل خودم روش مخلوط کنم. و قدم اول من تخمه میندازم. اگر زیادتر مرچ خوش دارین میتونین که مقدار مرچ اضافه تر بسازین. پودر زردچوبه، پاپریکا، گشنیز خشک، مساله پلاو، مرچ سیاه و همچنان نمک به قدر ضرورت. اینا رو من خوب با هم مخلوط کرده و بعد از به شما نشان بدم. گوشت ما تقریبا به مدت 10 دقیقه خوب مشت کردم تا زمان مشت کردم که گوشت مغزش چسبیکی پیدا کرد. اینا رو من امروز از این پلاستیک کور میکنم و تقریبا به مدت نیم ساعت یا 45 دقیقه در یخچال میمانمشه که تا از فرایه یا به خود مواد خوب جذب کنه و بعد از او داش گرم کرده به شما پخته میکنم و نشان میدم که چه قسم میاد. دوستان عزیز، مدت نیم ساعت ما گوشت در یخچال موندم و گوشت حالا بخیر آماده از این است که ما در سیخ‌ها در بکشم و با مقدار بسیار به اندازه های معین شما باید گوشت تیار کرده و به سیخ‌ها در بکشین. حالا من این گوشت در سیخ در کشیدم، یعنی تمام گوشت ها رو به این شکل در بین سیخ ها در میکشیم و بعد از او در داش میمانم و شما رو نشان میدم. دوستان عزیز و بینندگان گرامی، من تمام کوفته را یا کباب قیمه را کخته کرده بودم، همه گزیره به سیخ ها در کشیدیم و داش خود قبلا ما روشن کردیم. البته بگیم درجه حرارت بسیار بلند کار داره، یعنی ما درجه داش در 500 ماندیم و انال تمام سیخ ها را در داخل داش میمانم و به شما نشان میدم. دوستان عزیز، ما در سر میتری که در داش است ما آلومینیوم فایل ماندیم
و خاطر که میخوایم کبابا را در سر المونیوم فویل بانو و بعد از سرخ کنم. اینا یکی سیخ‌ها را من میمانم بدون از اینکه بفته یا بدون از اینکه خراب شوه. همگی سیخ‌ها در داخل داش میآید. بینندگان ارجمند، کباب مجور شد. البته شما میبینین که کباب میتونیم که به انواع و اقسامش نوشجان کنیم. میتونیم که امرای چلو پخته کنیم بخوریم، امرای بعد سلاتای مزه‌دار کنیم خود ما شما. میتونیم که تنها امرای نان و سلات و لیمون نوشجان کنیم. و این بود ویدیوی امروز ما دوستان عزیز. خدا کنه که خوشتون بیاید، ازش استفاده کنیم، پخته کنیم و با فامیلای عزیزتان و دوستایتان نوشجان کنیم. امیدوار هستم چینل ما را سابسکرایب کنین و کامنتایتان در ما بگذارین. و بازم داخل تشکر میکنم از محبت شما دوستای عزیز. خدا حافظ شما، انشاءالله تا ویدیو بعدی. خدا نگهدار.